اسرار درون آستانه شما، این مقدسات خانه شما، آبروی اهل کاشانه شما. پذیرا باشید صدای رادیو پیام با برنامه آستانه. به نام الله بخشنده مهربان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شنوندگان عزیز، اولا بخش زیاد از اینکه بعضا می شود که لغزش زبان می شود و انسان در وقت صحبت کردن به بعضی مشکلی ها دچار می شود. انشاءالله امید داریم که همگی صحت و سلامت و سربلند هستید. چگونه که به عنوان موضوع امروزه ما نگاه کرده استادید، امروز یکی از موضوعهای خیلی به گفتن ساده اما در اصل جدی داریم. موضوعی که باعث شده استاده است بسیاری از عائله ها پاش خورند، سیله های رحم قطع شوند، حتی بعضی از فرزندان به عاق پدر و مادر گرفتار شوند و حتی جای هم شده است که بعضی ها به خودکشی و یا به کشتن دیگر راه دهند، آن هم نابود کردن دیگران و کشتن حتی بعضا خوشدامن و یا اینکه عروس و یا اینکه حتی به بیماری رسانیدن شوهر به خاطر جنگ و جنجال هایی که در خانواده می شود. وقتی درباره خوشدامن و عروس و جنجال خوشدامن و عروس صحبت میکنیم، اینقدر ما عادت کرده ایم و علل خصوص در فیلم هایمان، در لحن سخن هایمان، در بعضی از شوخی هایمان کلمه خوشدامن زیاد آمده است که کسی به این پروا ندارد. اما همه میدونیم که مسئله خیلی جدی هست و همه میدونیم که این موضوع موضوعی نیست که اگر به حالش گذاشتیم دیگر خود از خود حل شده می رود. نه، اگر به حالش گذاشتیم بدتر و بدتر شدن میگیرد و چه خیلی که گفتم کم نیستن عائله هایی که به خاطر محض کوچکترین جنگ و جنجال های عروس خوشدامن ویران شدن و کارشان به طلاق کشید. و عجیبش این است که چگونه که میدونید این مسئله اینقدر مسئله تاریخی هست و مسئله جدید نیست. یعنی درباره جنگ و جنجال عروس خوشدامن هنوز فیلم های 1900 و 1800 هم بحث میکند و خیلی در افسانه های قدیم هم در این باره میخوانید، بحثی مادر شوهر با عروس و یا همسر با مادر شوهر و حتی مقاله های زیادی هم دارند که گویا در آسمان نوشته شده است که عروس هرگز خوشدامنش را دوست نمی دارد و خوشدامن عروس را، و یا اینکه حتی بعضی مقاله های هم هستند که چگونه که شیطان از جنت ناامید است، مردم هم از آشتی کردن یا دوست داشتن عروس خوشدامن ناامید هستند که این چیز یعنی گویا محال باشد. ولیکن چگونه که گفتم مسئله گویا که خنده آور است و بعضا خیلی یک با شوخی میگوییم فلانی عروس خوشدامنش را زده است یا خوشدامن عروس را زده است یا اینکه خوشدامن این کرده است و عروس این کرده است، با شوخی گفته میگذرند، در حالی که خانواده هایی که در داخلشان این بحث انجام نمییابد و در داخل خانه جنگ و جنجال عروس خوشدامن زیاد است، در آن خانه آرامش وجود ندارد. علل خصوص مرد آن خانه، همان همسر بیچاره که در اصل یا در عین حال هم پسر هست و هم همسر هست که چی بلاهای بالای سرش نمی آید. از یک طرف تهدید عاق مادر، از طرف دیگر طلب طلاق زن، یعنی مشکلی خیلی زیاد است. برای همین عزیزان این مسئله رو اگر نادیده گیریم و یا مشکلی هایی که در خانواده ها بین عروس و خوشدامن هست به حالش اگر گذاشته ماندیم، این مسئله به تنجی حل نمی شود و هر روز یک داستانی خیلی خوفناک و یا یک فیلمی خیلی خوفناک از عروس و از خوشدامن میشنویم، میبینیم، چی در وسایل اخبار عامه باشد، چی در یوتیوب، در جایهای دیگر باشد، میبینید که چقدر قصه هایی هست، آن هم قصه های وحشتناک درباره قتل و درباره کشتار و درباره اذیت و حتی درباره بعض نمودهای اذیت و کشتار و از سحر و جادو کردن و چیزهای دیگر که به خواب آدم هم نمیگذرد. پس چرا این مشکلی خیلی دارد زیاد می شود و این مشکلی رو تقریبا حل کرده نتوانسته ایستادن. خیلی انسان هایی هستند، مثلا مردهایی هستند، زنهایی هستند، با همه خوبن، با عروسی خود خوب شده نمیتوانند، با همه خوبن، با خوشدامن خود خوب شده نمیتوانند. مشکل در چی است؟ و علل خصوص در تاجیکستان ما و در کشورهای شرقی، در ازبکستان، در قرقیزستان که در قزاقستان البته خیلی دور است از فرهنگ این کشورها،
در این جایها خیلی زیاد درباره عروسی ظالم یا خشتامنی ظالم صحبت می رود و چگونه که گفتم قصه های خوفناک و دهشتناک هم زیاد است. چرا در ما زیادتر است؟ بیایید سبب ها رو ببینیم و حل این مشکل ها رو ببینیم و چگونه که گفتم نگذاریم این مسئله چگونه که هست باقی ماند. برای اون که عجیبش این است که یک خواهرک رو میبینید در همه مسئله خیلی خوب است، اما مثلا در مسئله خشتومن میبینی که نه از غیبت جای ترس دارد، نه از تهمت جای ترس دارد، نه از فاش کردن سری آن مادر جای ترس دارد. یا یک زن را میبینی مادری که میانه سال است یا کهن سال است، در نماز و ذکرش هست، در اخلاق خوب و مهمانداریش هست، اما در مسئله عروس گویا که خدا را فراموش کرده است که در همه جا میتواند آبروی عروسش را ببرد، همه جا را میتواند بالایش روا بیند، در همه جا میتواند بدگویی علیه عروس کند و آماده هست هر لحظه تا قدر توان بر علیه عروس خود یک توطئه کرده باشد. برای همین این مسئله رو باید جدی‌تر دید و بنده اولین سببی خیلی پیچ و تاب خوردن این مسئله و علل خصوص در تاجیکستان ما تقریبا در هر یک عائله دوم این مسئله از بودش بدتر شدن و تقریبا عروسی رو پیدا نکنیم که با خوبی از خشتامنی زنده اش، از مرده که دیگه همه به خوبی میگویند، از خشتامنی زنده اش بگوید، یا تقریبا خشتامنی رو تقریبا پیدا کرده نمیتوانیم که از عروسش به خوبی بگوید، علل خصوص عروسی خردی، عروسی که همراهش زندگی میکند. سبب در چه است؟ اولین سبب رو بنده در آن میبینم که ما دوست میداریم یک جا زندگی کنیم. یعنی وقتی که در یک خانه زندگی کردید خواه و ناخواه در آنجا مشکلی می شود و علل خصوص وقتی در یک خانه زندگی می کنید و یک نفر گمان می کند که همه خانه از آن او هست و نفر دوم در اینجا یک نفری بیگانه است یا نفری هست که زیادی یا نفری است که اصلا حق ندارد به این خانه و می بینیم که کی بالایی کی پرقوت‌تر است یا بهترش ظالمتر است، ستمگارتر است، او در آنجا غالب میبراید. خانه های رو میبینید که در آنجا عروس طور زندگی میکند که گمان میکنی خشتومن در آنجا یک کودک یتیمی هست که از بیرون آمده است و بدترین تحقیرها از طرف نبیره های عروس اگر پسر نباشد، گاه این گونه بدبختی هم هست که همراهی پسر به او دیده می شود. خانه های هم هست که برعکس حتی گاو و خر آن خانه هم به عروس حق دارند فرمان دهند. یعنی عروس در آنجا یک کودک یتیم است یا یک کودکی هست که گویا از دیگر پدر و مادر تولد شده است و حقش است که ظلم بیند و تحقیر بیند. انا اینجا میبینیم که آنی که ظالمتر است یا زورتر است میگویند نه ستمگارتر است، او قوی می شود بالای کسی مظلوم. آره هستند عائله هایی که در آنجا تا حد برابری هست، تا حد همدیگر فهمی هست، در ماه یک بار، در هفته یک بار، در سال یک بار جنگ و جنجال می شود، اما بدبینی همیشه هست، بدبینی هست و خیلی کم هستند عائله هایی که در حقیقت با صمیمیت و تا اندازه محبت بین عروس و خشتومن زندگی میکنن. لیکن اکثریت عائله ها میبینیم که یکی بالای دیگری ظلم و ستم میکند، دیگری هم از اینکه چاره ندارد آن را تحمل میکند و عجیبش این است که میبینیم که وقتی عروسی نو به خانه آمد تو توان همه چیز رو میخواهد تحمل کند، در حالی که الله خلق را آزاد آفریده است، تا اندازه آزاد که یک انسان فقط میتواند به پروردگارش بندگی کند، بندگی نفر دیگر را نمیتواند، اگر کرد هم روحش سیاه می شود، زندگیش سیاه می شود. و یک زن تمام مشکلی ها را تحمل می کند با امید آن که روزی می رسد که صاحبی همین خانه می شود و الکی وقتی او اطمینان پیدا کرد که الکی کار از کار گذشت، فرزندهایش بزرگ شد، کسی او را از این خانه رانده نمی تواند، الکی گپی او به همه جا می گذرد، آن شوهرش هم دیگر پیر شد و فرتوده شد و دیگر او را نمی تواند بزند یا براند، او ظلم را شروع میکند و میبینید که یعنی دنیا دنیای قولگردان میگویند یا اینکه دنیا دنیای ظلمگردان. البته این رو باید در عرف خودمان بگوییم، یعنی همان ظلم هایی که در اول خشتومن میکرد عروس در آخری عمرها میکند و میبینیم که این هم چیزی گفته نمیتواند، چون کرده بود آن را سزایش را میبیند و این هم به خود حق میدهد. یعنی این مشکلی ها رو تا بقای ما میبینیم و چیزی گفته نمیتوانیم یا میگیم نه عرفی عادی هست. تا حال
یعنی هر روز میشنوید و هر روز به چشمتون میبینید که بیماری های روانی آمده است به خاطر این جنگ و جنجال ها و مشکلی های دهشتناک. یعنی انسان از گناه کبیره بعضی چه خیلی که گفتم جای ترس ندارد، همش از اینکه در یک خانه زندگی میکنیم و ما این رو دوست میداریم. یعنی عرف ما این است که عروس باید علل خصوص عروسی خردی همراه خوشدامن و خسورش زندگی کند، خدمت آنها را کند، در اول خدمت آنها را، در آخر ظلم آنها را. حتما که این چیز را دیده ایستادیم و هر روز میبینیم. برای همین آن مشکلی جدی که در جامعه ما هست، در بسیاری از کشورهایی که در آنجا از اول زندگی عروس به خانه شخصی خودش حتی اجاره باشد هم می رود، دیده نمی شود. برای آنکه چرا میگویم اینقدر مثلا بالای همدیگر ظلم میکنند در یک خانه، در آن خانه یکی حتما ستمگارتر یا ظالمتر می شود، یا اینکه آن خانه هر کس میخواهد مثل خودش چه خیلی که خواست زندگی کند. اما چون در خانه خوشدامن هستی باید به قرارهای او، به قانونهای او تو رعایت کنی که هر زن به این رعایت کرده نمیتواند. چرا هر یک زن، او هم زن است، او هم مثل همان خوشدامن خواهشهای خود را دارد، آرزوهای خود را دارد، هوسهای خود را دارد، او هم میخواهد زندگی خودش را داشته باشد. یا برعکس این، البته خوشدامنی که می‌بیند که اون همه قاعده هایی که 40 سال در این خانه رعایت می‌شد، اون همه شرط و شروط هایی بود، یک عروسک آمد و همه آن را کم کم به تغییر دادن شروع می‌کند، او هم برای تخت خود یا گفته مکانت خود حتما یک بار نه یک بار میترکد و جنگ و جنجال می شود. برای همین اینجا شاید بهترین راه این باشد که کمی از این عرف خود گذشت کنیم و بگوییم که پسرم، وقتی که ازدواج کردی تو همسرت در فلان خانه حتی اجاره باشد، همسایگی باشد، مهم دیگه ما یک جا نباشد، خوراک ما یک جا نباشد. آره اگر میخوایم عروس خدمت کند که از حق عروس است که برای احترام همسرش، نه اینکه برای او فرض است، نه برای احترام همسرش را به جا آوردن و برای اینکه رابطه‌اش با عائله همسرش چقدر که قوی شد، رابطه او با شوهرش قوی می شود. آره عروس بیاید خدمت خوشدامن و خسور را بکند تا حد برایشان کمک کنند، نه اینکه از صبح تا شام، البته در ساعت‌های معین، در کارهای معین که ما اونقدر کار نداریم و زیادیش را واهمه میکنیم، در اینجا میتواند عروس در خدمت باشد. اما اینکه شب و روز با هم هستند، از دیدار همدیگر هم سیر میشوند و تا جای میرسد که حتی برای کشتن و مردن هم راضی هستند. یعنی عروس های هستند که میگن کی میمیرد تا از دستش خلاص شوم، یعنی مرگ خوشدامن را در اینجا تمنا میکنند. و خوشدامن های هم کم نیستن که میگویند بمیرم و از دست عروس خلاص شوم، یا اینکه این عروس نیست شود و بجایش عروسی بهتر بیاید که مادامی که در یک خانه زندگی میکنیم همان عروسی که ما مثل دختر خود میخواهیم یا در خیالات خود میپروریم، این گونه عروس از 1000 سال یک سال باید یا یک بار باید بیاید که نمی آید. پس اینجا عزیزان شاید اولین مشکلی ما، شاید سبب اساسی در زیادی از خانه ها این است که همراه زندگی میکنند. این را از چی میگویم؟ از اینکه با اون مشکلی که با عروسی خورده دارن با کلانی زیادی ها ندارن یا با مبینی ندارن، یعنی زیادی مشکلی هایی که خوشدامن در اینجا شکایت هایی که دارد زیادیش از عروسی خورده هست. و عروس هایی که هم خانهشون جدا است، زندگیشون جدا است، همون طوری که عروسی خورده با خوشدامن مشکل دارند مشکلی ندارند، برای اون که کم کم میبینند در هفته یک بار یا در مثلا در وقتهای معین یک بار و اینقدر بدبینی نسبت او ندارند. اما محض عروسی که همراه خوشدامن در یک خانه زندگی میکند، در زیادی عائله ها، البته نمیگیم کلش، برای اینکه هستن عائله هایی که تا حد در آنجا تفاهم هست، خیلی بدبینی هم دیگر هستن. برای همین بهتر نیست که از اول زندگی حتی پیش از توی با هم اتفاق کنند، مثل دیگر کشورها که در آنجا این بعضی میگن این بی‌ادبی هست. چقدر بی‌ادب است اگر عروس بگوید که ما چیکار میکنیم، من خانه جداگی میخوام. اما این برای بی‌ادبی نه، برای اینکه درد سر کم شود، جنگ و جنجال کم شود، از اینکه یک روز دو روز با هم خرسند باشیم و سر سفره باشیم، بعد از این مرگ همدیگر رو انتظار شویم، یا اینکه بعد از این حتی تا حد همدیگر رو بد ببینیم که به تمامی اذیت رسانیدن و قصاص گرفتن حتی راضی باشیم. بهتر نیست که از همان روز اول با احترام همدیگر جدا زندگی کنیم. اما این معنیش هرگز این نیست که پدر و مادر را پرتافتن است. یعنی
بعد از کمی در این باره صحبت میکنم که پدر و مادر حقشان است که فرزندها آنها را نگاه و بین بکند. و وصینا الانسان بوالدیه حملته امه وهنا علی وهن و فصاله فی عامین. الله میگوید ما وصیت کردیم، امر کردیم فرزندان را، یعنی انسان را، چه زن باشد چه مرد، تا که به پدر و مادر خود نیکی کنند، تا که خدمت پدر و مادر را بکنند، تا که حق پدر و مادر را انجام بدهند. چرا؟ آخر همان مادرت بود که حامله داری کرد به تو، وهنا علی وهن، درد کشان، اذیت کشان 2 سال تو را شیر داد. و در دوامش الله میگوید انشکر لی و لوالدیک، تو به من شکر بگو، من خالق تو هستم. و این چنین به پدر و مادرت تو تشکر بکن، چون آنها سبب شدن که تو را به دنیا بیاورند، تو را مرد بکنند، تو را دیگر عروسک 18 ساله بکنند. و الی المصیر، فراموش نکن که به نزد من برمیگردی، کاری که تو در دنیا کردی تمام خوبش را خوب، بدش را بد میبینی. یعنی مسئله نیکی کردن به پدر و مادر قرض است بالای هر یک فرزند، چه دختر باشد چه پسر. تو شوهر کرده رفتی، معنایش این نیست که دیگر تو به پدر و مادرت کاری نداری، معنایش این نیست که تو در یک هفته میروی سلام علیکم میآیی برمیگردی به خانه‌ات به نزد فرزند و همسرت. نه، دختر که هم هستی پسر هم که هستی، فرض است به گردنت که تو در حق پدر و مادرت در گردنت میماند. محتاج است کمکش میکنی، یاردم لازم است یاردمش میکنی، به هر راهی باشد. و هیچ شوهر به اتفاق تمام علما یگان شوهر حق ندارد که به همسرش بگوید به پدر و مادرت کمک نکن یا خدمت نکن. در این حالت حتی زن میتواند بر عکس سخن شوهر عمل کند، برای اون که کمک کردن پدر و مادر این فرض می باشد و سخن شوهر زمانی قبول است که بر ضد سخن الله نباشد. یعنی وقتی میگویم شما خانه رو از اول بهترش جدا کنید، یعنی بگذار آنها زندگی خودشان رو داشته باشند، شما در قانون خودتان در داخل خانه‌تان زندگی خودتان رو داشته باشید. این معنیش این نیست که تماما آنها نآیند، معنیش این نیست که فرزند خدمت پدر و مادر رو نکند. نه، خدمت واجب است و فرض است، چی به پسر چی به دختر. اما اینکه نه عروس خدمتی مرا میکند، که این در اصل وجود ندارد که عروس ساخته شده باشد یا آفریده شده باشد برای خدمت پدر و مادر شوهر. بعد از این عروس خدمت های کرده خودش را پس از 40 سالگیش، پس از 50 سالگیش دیگر همش را با ظلم و ستم دو چند برابر میکند و میگیرد و باز هم از این همیشه به همه شکایت میکند که این من هستم که این پیرزن را یا پیرمرد را نگاه کرده شدم. و این گونه عائله ها را نگوییم که وجود ندارد، البته همه میدانیم. و شاید یکم سببش این باشد که در این باره زیاد فکر کنیم که بهتر نیست که خود مادران خود پدران پیش از ازدواج صحبت کنند که بیایید یک جای نه اینقدر به نفس یکدیگر نرسیم، به احترام یکدیگر نرسیم و اینقدر حق حقوق یکدیگر را پایمال نکنیم. هر کس با قانونی که خودش میخواهد در خانه خود زندگی بکند، اما احترام ما، صله رحم ما در جایش باشد. و شاید سبب دومش این باشد که سبب دومی اینقدر جنگ و جنجال ها، اینقدر که زن خیلی که گفتم شرم نمیدارد عروس تمام عیبهای خوشدامنش را برود به دوگانه هایش بگوید، به همسایه هایش بگوید. و عکسش هم یک پیرزن 60 ساله و 70 ساله هیچ حیا هم ندارد که همسر فرزند خود را تمام عیبهایش را تا از لباسهای ببخشید داخلی و چیز دیگر به دیگران بگوید. مگر این عیب نیست تا این اندازه انسانیت به پایان فراید که ما آنی که اعضای عائله خودمان هست، آنی که خون آن در همسرمان هست، فرزند ما از خون همان است، بگوییم به همه عیب او را بگوییم. و از جهت دیگر هم مگر آبروی فرزند خود را بردن نیست وقتی همسر او را اینقدر انسان بی آبرو میکند. اینجا شاید سبب دوم بی تفاوتی یا بی فرق بودن بعضی از مردها باشد. مردهایی هستند که این مسئله رو میگویند زنها کار خودشون را کنند یا میگویند من چی کار کنم. یعنی می شود که یک مرد بگوید من چی کار کنم، در حالی که مسئله از من چی کار کنم خیلی جدی هست. شاید که با این کارهایت تو عق مادر شوی. و پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن لا یدخل الجنه عاق، هرگز داخل جنت نمی شود اونی که عق پدر و مادر است و هرگز در دنیا نیکی نمی بیند و برعکسش از فرزند خود می بیند کسی که به پدر و مادر کند. و با این کارت شاید ظالمی مادر فرزندهایت شوی. زنی که مادر فرزند تو هست
او هم یک نفری نیست که از کوچه آمد، او هم پدر و مادر دارد، با چند آرزوی بزرگش کردن و او فرزند دارد، مادر دارد، زندگی دارد و به تفاوتی یک مرد و من فرق ندارد. یعنی من چیکار کنم؟ به فکر شما چیکار کرده می شود؟ زنها همین هستند، زنها بی عقل هستند، یعنی از مسئله خیلی خوشرو می گریزند. یعنی نه، اینجا مسئله مسئولیت خود مرد است. حتی از این گذریم، مشکلی هایی که بین دو زن می شود، باغجانش میگویند یا هوویش میگویند، دو زنی که همسر یک مرد است، زیادیش به خاطر یک مردی که نمیتواند عدل درست بین آنها بکند. اینجا هم در مسئله مادر و همسر ببینیم که آره اینجا نمیگیم کل ای بالای شوهر است، برای اینکه خیلی در مورد زیاد بیچاره مرد مظلوم است. مرد اگر مادرش رو خفه کند، آخرتش رو از دست میدهد. یعنی غضب مادر، عقوق مادر، خیلی دعای بد مادر خیلی چیزی خطرناک است. و از جهت دیگر اگر به همسرش چیزی گوید، شاید که فرزندان و مادر همسرش رو از دست بدهد، که زنهای هم هستند که فرزندان رو گران میروند. اینجا مرد معلق میماند. اما مردی عاقل مردی است که در این مسئله ها دیده که کمترین مشکلی شده ایستاده است، دیده که چیزی از زبان مادر برآمد، چیزی از زبان زن برآمد، خود رو به تغافل و به گرنگی به گفته خودمان زده یا اینکه گویا که نشنیده نمی شود. حتما باید هنوز پیش از ازدواج همراه مادر هم در این مسئله صحبت کرد، همراه زن هم. اگر پیش از ازدواج نشد، بعد از ازدواج اگر کمی مشکل شد حتما صحبت کرد. چی می شود مردها به عروس خود بگویند که تو چقدره که تو مناسبتت با خانواده من خوب است، مادرم رو مادرت میدانی، برادرم رو برادرت، خواهرم رو خواهرت، من هم عائله تو رو این گونه قبول میکنم. تا چه اندازه ای که تو احترامشو میکنی، من تو رو احترامت میکنم. و مادر خود هم بگوید که مادر جان، همسری که من گرفتم این نه آمد تا اینکه مثلا مهر مرا از شما بدزدد، یا تا نه آمد که بین من و شما خونکی افکند، این آمد تا اینکه با من خانه بسازد، تا اینکه همسفر آینده ای من، مادر فرزندان من، چگونه ای که شما عروس پدرم شدید، این هم عروس من است. که این مسئله رو باید، نه اینکه یک بیگانه به خانه آمد، یا اینکه نه اینکه یک بیگانه در خانه شوهر من هست، جدیتر از نزدیکتر نگاه کنیم. و این رو یک مرد میتواند. و خیلی زیادی هستند مردهایی که هم به مادر خود تحفه میخرند، هم به عروس خود، هم به مادر خود مهربان هستند، هم به عروس خود. و عروس هم میداند که بودن مادر شوهر رو از او دور نمیسازد، و مادر هم 100% میداند که زن گرفتن پسرش او را از پسرش دور نکرد. بر عکس این، بعضی مردهایی که بعد از زن گرفتن فقط مهرشان در مادر، یا گفته مهر که نه، مهر مادر فرزند چیزی دیگر است، اهمیتشان در مادر است، در خواسته های مادر است. اگر عروس بمیرد هم به او اهمیت نمیدهند. یا برعکس، پس از زن گرفتن فراموش میکنند که آنها حق فرزندی هم دارند، بجز اینکه شوهرت شما پسر هستید، اینجا مادر هم حق حقوق خود را دارد. انا در اینجا مشکلی های می شود، بعضا بد اخلاقی ها از طرف مادر یا از طرف زن، که هر یک انسان اخلاق بدی خود را دارد. چی می شود در این مسئله جدی، مثلا پسر پرده ها رو برکند و بگوید که مادر من این خیلی بعضی مشکلی ها دارد، با این مشکلی ها باید ما مراسا کنیم. دیگر این انسان پیر شد یا سین و سالش رفت، او رو تغییر داده نمیتوانی. همون گونه که تو مادرت رو قبول کردی، مادر من رو هم قبول کنیم، او را از زندگی برآورده نمی شود. و برعکس این هم با مادرش صحبت کند که اگر با این خانه اش ویران شد، خانه دیگر هم میسازد، شاید اون هم ویران می شود. بهترین نیست که با همین زن اگر چی به دست مراسا کنیم مادر و با این زندگی رو دوام دهیم. یعنی مردهایی که در این مسئله از مسئولیت میگریزند، مردهایی که گمان میکنند که نه مسئله زنانه هست و این نباید مرد همراه شود، یعنی مرد تا این اندازه نباید پایان فراید که بین مشکلی های مادر و همسر شود، زیادی خودشان مشکل میکشند. مگر این نیست که وقتی عروس با مادر شوهر مشکل دارد، با شوهر هم مشکل دارد. عروسی رو تقریبا پیدا نمیکنه که با مادر شوهرش جنگی هست و شوهرش رو خیلی دوست میداره، همیشه میگه تو هم مثل همون مادرت هستی. برعکس این، وقتی که مادر با عروس مشکل دارد، با پسرش هم مشکل دارد که میگه تو نمیتوانی عروست رو به یک راه مستقیم بمانی. برای همین به تفاوتی بعضی از مردها یا عموما این مسئله رو من نمیتوانم گویان به یک سو کنار گذاشتن سبب می شود که این مسئله خیلی جدی شود و چگونه که گفتم
حتی جایش هست که کودکانی که باید برای هر یک تار سفیدی موی تار سفیدی مادر بزرگشان بمیرند، باید دست مادر بزرگ را ببوسند، به خاطر آن همه غیبت و بدبینی عروس مادر بزرگ را دیدن نمیخواهند و میگویند به خانه ما مامانی نآید یا به خانه ما مادر بزرگ نآید. و حتی جای هم شده است که خود مادر بزرگ نمیخواهد نبیره هایش را ببیند، میگوید این هم فرزندان همان اژدها هستند. یعنی اینجا ببینید که قطعی سیله رحم و این حدیث پیامبر است. وقتی سیله رحم کنده می شود، برکت از بین می رود، آرامش از بین می رود، هزار و یک بیماری و هزار و یک درد سر می آید. و الان در جامعه اگرچه از بیرون می بینیم که گویا خیلی خوب است، اما وقتی به داخل عائله ها می بینیم چقدر بدبینی هایی هست بین عروس خوشدامن و حتی نبیره و مادر بزرگ که اینها رو باید حتما حل کرد. و راه دویمش این است که در اینجا باید مردها بی تفاوت نباشند، حتما جدی سر این مسئله باید صحبت کرد. و شاید سبب دیگرش این است که ما میخواهیم تغییر بدهیم. یعنی عروسی که 18 ساله است، 19 ساله است، خواهرک شیرین گمان میکند که به خانه پدر و مادر شوهر آمد میتواند اخلاق آنها تغییر یابد، یا گمان میکند که میشود که عکس العمل نشان داد و زندگی را دوام داد، در حالی که این انسان 60 ساله است، الکی او شخصیتش به کمال رسید، الکی گفتیم به خون و استخوانش آمیخته شد، اخلاق او را تغییر داده نمی شود. و چگونه که مادر خود را با همه آن مشکلی هایش قبول داریم، دست از مادر خود کشیده نمی توانیم، پدر خود را با آن همه مشکلی هایش قبول داریم، برادر خواهر خود را داریم، باید این عائله را هم قبول کرده باشیم. نمی شود که مشکلی های عائله من تقدیر است و خواهم نخواهم قبول میکنم، اما این را من تغییر میدهم. همسر ما هم شوهر ما هم این مادر را نه به خود اختیار کرد، نه این پدر را، نه این خواهر و برادر را. همانطوری که در عائله خود قبول کردیم، در این عائله هم باید قبول کرد. همان گونه که عائله خود را دیگر نمیتوانیم دست بکشیم که این مشکلی داری، با این مشکلیت می جنگم. کدام دختر را میتوانیم بگوییم که فلان دختر با فلان مشکلی مادرش همیشه ضد میبراید و می جنگد؟ شاید باشند خیلی کم. یا کدام دختر همیشه با پدر خود می جنگند به خاطر فلان خاراکترش، نمیگوید مادرم است پدرم است دیگر چیکار کنم، دیگر نمیتونم تغییرشون بدم. پس اینجا هم باید این گونه مناسبت کرد. یعنی تا زمانی که همانطوری که پدر و مادر خود را قبولش کردیم و ما یقین دانستیم که آنها را از زندگی یکچید کرده نمی شود، پدر و مادر شوهر خود را هم قبول کنیم و خواهر و برادر شوهر هم، و دانسته مانیم که آنها را از زندگی شوهر جدا کرده نمی شود. آنها جزئی شوهر ما هستند، جزئی خود شوهر ما هستند. اگر از شوهر جدا شدن، زندگی شوهر ویران می شود و چه خیلی که گفتم حتی به عوق پدر و مادر گرفتار می شود. انا در اینجا ما می توانیم به یک تفاوق، به یک مراسای بیاییم. چرا می توانیم با پدر و مادر خود مراسا کنیم؟ علل خصوص بعد از ازدواج تمام دخترها الکی آنها می توانند با پدر و مادر خود مراسا کنند، یا اینکه با خواهر و برادر خود. البته با اینها هم اینطور باید مراسا کرد، وگرنه نمی شود. یعنی هرگز نباید گمان کرد که من عروس شده آمدم، این زن از زندگی ما دورتر می شود. خواهی نخواهی و در داخل زندگی تو است، او مادر شوهر است، او مادر بزرگی نبیره هایش هست. و این چنین برعکس این هم هر یک خوشدامن باید بداند که دخترت رو از زندگیت نیست کرده نمیتوانی، اگرچه خودت بزرگ کردی اما مشکلی ها دارد. این دختر هم مادرش بزرگ کرد، عروسی تو شد، اما مشکلی هاش هست که باید قبول کرد. اگر راهی اصلاحش هست، باید آن راه را مصلحت آمیز باید اصلاح کرد، نه با جنگ و جنجال، نه با تحقیر، نه با غیبت و به دیگران شکایت کردن. یعنی مشکلی ها یا عیب های عروس رو به همسایه میگویم گویا که او اصلاحش می شود، یا خوشدامن رو، در حالی که هرگز اصلاح نمی شود. راه اصلاح چیزی دیگر است. راه اصلاح رو باید از دیگر جهت و به خود شخصیت نگاه کرده پیدا کرد، نه اینکه با شکایت و ویلا و به خود زدن و به آن گفتن و به این گفتن و تا طلاق ما فکر کنیم که تغییرش داده می توانیم. پس مراسا کردن و قبول کردن، یا اول قبول کردن و بعد خواهد نخواهد مراسا کردن. وقتی قبول کردیم که این انسان خواهیم نخواهیم در این زندگی، در این عائله وجود دارد، بیرون کرده نمی شود و یگانه راه برای این عائله ثابت ماندنش مراسا هست، ما می توانیم. اما وقتی گفتیم این میکنم که عیبش رو به پسرش من آشکار کنم،
این میکنم تا که چشم پسرش گشاده شود، یا آن میکنم که یک بار زنش را بشناسد. در اینجا فقط ویرانی عائله است که انسان به دست چیز نمی آورد به جز جنگ و جنجال و به جز آنی که دیگر خود را پاره میکنیم. و پاره کردن عائله شوهر یا پاره کردن عائله پسر، این پاره کردن عائله خود است که ما در داخل آن وجود داریم که متاسفانه خیلی دیرتر میفهمیم. و چیزی دیگر عزیزان در این مسئله ما میگم خیلی از سبب نمایان است که این بیکاری است. یعنی خود من شخصا با چند خواهری که صحبت کرده باشم، هر خواهری که از خوشدامنش تقریبا شکایت نداشت، یا خودش جای کار دارد یا خوشدامنش. اما خواهرایی که خودشان بیکار هستند و بر ضمن این خوشدامن بیکار است و در یک خانه هستند، حتی خانه اشان جدا باشد هم اینقدر برای خود وقت دارند تا به زندگی یکدیگر دخالت کنند. انا بیکاری سبب می شود که انسان خودش را بماند و به زندگی دیگرها دخالت کند، علل خصوص در سن پیران سالی یا در سن کهن سالی، یا در یک زمانی که شما یگان کاری خیر یا یگان خوبی از دستتان نمی آید. برای همین بیکاری و نشستن، اینها بیکاری نشستن سبب می شود که خیلی به زندگی یکدیگر دخالت کنیم و این چنین به حیاتی یکدیگر دخالت کنیم. و عجیبش این است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگویند دو نعمت است که شما از آن بیخبرید. یعنی دو نعمت است که زیادی مردم از آنها بیخبر هستند، از صحت و الفراغ. این دو نعمت، یکی صحتی شما، دیگری فراغ دستی. وقتی دستت خالی هست، چرا فکرمون رو به زندگی عروس بند کنیم که چی کار کرده باشد، چی خریده باشد، به پسرم چی گفته باشد، این هفته چی کار کرده باشد، الان چی کار میکرده باشد، در ذهنش چی باشد. یا بعضی عروس ها وقتی دستت خالی است، چرا از پای فرزندات نمیشوی؟ چرا از پای پیشروی خودت نمیشوی؟ به پیشروی نامه اعمالت نمیشوی؟ چرا نمیگویی که از دست من چی می آید؟ یکی همین روز من از دنیا رفتم، پس از من چی ماند؟ من چی کار کردم؟ و این رو هم فراموش نکنیم که ما مردمی معتقدی، یعنی اهل اعتقاد هستیم. ما هرگز فراموش نباید کنیم که دنیا با همین رفتش نمی رود. یک لغزش هست، بیماری هست، چیز دیگری هست، میگیرند و میبرند آن دنیا. پس فراغتی که ما داریم یا خالگی هایی که داریم، برای چی به دخالت کردن به زندگی دیگران صرف میکنیم؟ نه برای نیکی کردن، کمک کردن یا فکر خیر کردن. چگونه که گفتم با خواهر بودم، وقتی درباره خوشدامن و عروس صحبت میشد، بعضی از عروس ها خیلی شکایت هم میکردن، در حالی که همگی کم کم اهل علم بودن. بعضی گفتن که تمام روز اگر کارش تمام باشد هم یک کار پیدا میکند که عروس ها بیکار نماند، اما شستن و پختن و چیزی دیگر نباشد، ما باید یگان کاری همسایه را کنیم، یک بعضی چیزهای مضحک آور. ولی خواهری بود که میگفت خوشدامن من معلم زبان انگلیسی هست، میرود به مکتب، میآید نزدیکی بیگاه، هر وقتی که اومد میگوید عروس تشکر که شما تمام کارها رو کردید، اگر شما نمی بودید که خوراک میپخت، که خانه رو تازه میکرد. باز تشکر میکند، خوراکش رو میخورد، کمی با خدا وارست، با سحر میرود به مکتب. با همین من طوری 4 ساله که همراهش بودم هیچ بدیه ندیدم و گمان میکنم وقت هم ندارد که با من مشغول باشد. یا بعضی از زنها، بعضی از خوشدامن های میگویند که عروسی من از اینکه کار میکند از صبح تا بگو، یا اینکه از صبح تا ابد، یا کاری معینی دارد و وقت با جنگ و جنجال نداره. من خود هم به او رحم میکنم و دیگر میبینم که او تا حدی توان برای پیشروی عائله‌اش کمک میکند. از کجا من به او عیب یابم، در حالی که او تا حدی توان برای برقراری عائله‌اش با پسر من کوشش میکند. یعنی بیکار تماما نشستن و فکر آن را هم نکردن که این بیکاری ما رو به کجا میبرد، این بیکاری من به من چی فایده میدهد، برای فرزندهای من، برای آینده من میشود که خیلی به زندگی یکدیگر دخالت کنیم. برای همین حتی بعضی از شوهرها وقتی دیدن که در خانه مشکلی شده ایستاده است، میتوانند یک کار، یک مشغولیت برای همسر خود پیدا کنند، یا حتی برای مادر خود. عیبش نیست که بگویند که مادر جان شما با این مشغول شوید، همسرم تو با این مشغول شو، اگر چاره نیست که جز در یک جا زندگی کرد. که مشغولیت سبب می شود که انسان تا حد از دخالت به زندگی دیگران، که انسان‌های مشغول به خود هم برای دخالت وقت ندارن. یعنی زن‌هایی که مشغول هستند به زندگی خودشون برای دخالت وقت ندارن، کجا رود به زندگی عروس و به زندگی خوشدامن. و چیزی دیگر اینجا این است که در ما زیادی از مسئله ها رو دوست می داریم با راه جنگ حل کنیم.
یعنی مشکلی زیادی در ما می شود، خواه با شوهر، خواه با فرزند، خواه با خشتومند، خواه با دوست دوگانه. از این که راه دیپلماتی آن را پیدا کنیم، راهی را که ما بدون جنگ و جنجال با یک عذرخواهی صمیمی، با یک هدیه آوردن، با یک من متاسفم این سین و سال من است که مرا به این مشکلی وادار کرد، یا اینکه به این اشتباه وادار کرد، یا اینکه این مشکلی در عصبانیتی من بود یا من نفهمیده کردم گفتن، ما دوست می‌داریم اثبات کنیم که من خوب هستم و تو بد هستی. در این مسئله در تمام مناسبتی که خواه با دوست خود داریم، خواه با همکار، با کی که نباشد، وقتی ما راهی حل را در اثبات کردن خوبی خود می‌بینیم و راهی حل را در جهت دیگر، علل خصوص وقتی دوری از انسان یا قهرگی با این انسان حیاتی ما را تباه میکنند، در این نمیبینیم، انا میبینیم که شکست میخوریم. و مشکلی زیادی از جوانان هم همین طور است و زیاد شما هم شنیدید، من هم شنیدم، میگن من اثباتش میکنم، من بیگناهیم را اثبات میکنم، او گفت من هم گفتم. در حالی که عزیزم او کمپیر 70 ساله است، او 60 ساله است، او گفت و گفتش اقرار نمیکند. او دیگر میخواهد که تو فقط به او بگویی که من معذرت میخوام، خطا کردم. یا اینکه جای دیگری هم هست که بعضی ها میگویند که انا ببینید من اینجا مشکلی دارم، یعنی مشکلی من در این است که من نمیتوانم خطاگیم را در نزد عروس به گردن بگیرم، این برای من یک عار و ناموس است. انا چرا ما در اینجا مثلا با جای این که اینقدر اثبات کنیم خوبی خود را، بدی اون نفر را، و از این بگوییم که جنگ و جنجال شد، از من هم گذشت، از شما هم گذشت، براتون یک هدیه خریدم، از من قبول کنید، عذرخواهی هم بالای هدیه هست، نه میگویم من اثبات میکنم. و با یک کمپیر 70 ساله یا 80 ساله، گاهی 85 ساله که بیچاره فردا دیگر عمر او تمام شده رفته ایستاده است، یک عروسک 25 ساله برابر می شود. چرا نمیگویی که پس این سال او رفتم، شاید عقل من دیگر در من نمیماند، شاید من دیگر گفته و کرده خود را نمیفهمم. انا از این که ما مشکلی ها رو با اثبات کردن و با جنگ و جنجال خود رو خوب نشان دادن حلش رو میبینیم، هرگز این جنگ و جنجال ما تمام نمی شود. و علل خصوص چگونه که میدانید در ما در جامعه تاجیکستان پیران ما در حقیقت برنا هستند، تا اندازه عزیز هم هستند و به این عادت هم کردن. از خردسالان، از جوانان همیشه انتظار این هستند که معذرت خواهی کنند و احترامش کنند. وقتی گفتی من تو را اثبات میکنم، دروغ گفتی، جنگ تو سر کردی، مشکلی را تو کردی، در نزد پسرت این نکن و آن نکن، به فکرتان او چی میگوید؟ راست من قبول کردم میگوید؟ 10 برابر آن را او هم نشان میدهد، 1000 برابر او را هم نشان میدهد. پس اینجا باید عروسکان، خیلی که گفتم اینجا زیادی صحبتی من شاید به جوانان، به عروسان باشد، برای آنکه عزیزان خود هم از یک جهت عروس هستم، یعنی کلین هستم، از جهت دیگر الکی من میدانم که آنهایی که سین و سالشان بالا است آنها رو متعقب داده نمیتوانیم. راهی حل فقط مراسو هست. برای همین بیاید وقتی مشکلی شد، اگرچه میدانیم که ما گناه نداریم، اگرچه میدانیم که اون طرف هست که گناهگار است، لیکن بیاید این مشکلی را با اثبات کردن و مادر را که بودنش را به پسرش نشان دادن، یا اینکه بیگناهی خود را به همسر برای اثبات کردن، اون زن را اینقدر شان و شرفش را پس نکنیم، حقش بدهیم که بعضا بگوییم که شما حق دارید. پس می شود وقتی خلوت است و شوهر خود گفت که همسرم اگرچه در نزد مادرت و معذرت خواهی کردم، اما اصلی مسئله این است که مشکلی از ایشان بود، گمان نکنید که من ظالم هستم، اما از اینکه سین سال مادرتان بالا است من این رو کردم. گمان میکنه شوهر میگه چرا در نزد مادرم بیگناهیت رو اثبات نکردی؟ نه، میگه 1000 رحمت، یعنی میگه خاک پایت برای سر من بشود که تو توانستی مادرم رو با معذرت خواهی آرامش کنی و به من هم گفتی و من قبول کردم. و بدونید که اکثریت شوهرهایی که مهر و محبت صمیمی دارند، بر دروغ زبانی نه، مهر و محبت صمیمی قلبی که در همه جا میگویند من همسرم را دوست می‌دارم، آنها از زن‌های میگویند که زن‌هایشان با عائله آنها مناسبت خوب دارد، عائله آنها را احترام می‌کند و قبول دارد. اما شوهرایی که زیادی مشکلی دارند با همسر خود، یا اینکه به خودش خنده میکنند و از عقبش میگویند وای که به کدام اژدها من واخوردم، آنها میدانند که این زن از اینکه این مرد را احترام ندارد، عائله او را هم احترام ندارد. پس اینجا بیایید اگر جنگ و جنجال شد که خواه و نخواه می شود، خواه با برادر و خواهر شخصی خودمان باشد،
خواه با برادر و خواهر شوهرمان باشد، خواه با پدر و مادر شوهرمان. معنایش این نیست که وقتی ما معذرت خواهی کردیم آنها چی ظلم کردن ما آن را قبول داریم. معنای اطاعت و سرفرو آوردن چیز دیگر هست، معنای مراسا چیز دیگر است. و بنده هرگز نمیگویم که هرچی آنها بگویند آن را کنید. اگر بیمیر گفتن بیمورید، اگر گفتن به نزد پدر و مادر نروید، اگر گفتن همچون خر از صبح تا شام کار کن کار بکنید. این را اصلا نمیگویم. شما انسان هستید، شما بنده الله هستید، باید بندگیتان را انجام دهید و به حق انسانیت خودتان احترام گذاشته باشید. اما سخنهایی که من میگویم بیاید با راه مراسا، با راه دیپلماسی، با راه اینکه بدون جنگ و جنجال، بدون کشمکش و یک مهدما، با یک معذرت خواهی، با یک هدیه، با یک اینکه از من گذشت ولی دوباره تکرار نمی شود گفتم جنگ را تمام کنیم. اما با شوهر می توانیم صحبت کنیم که اونجا عیب من نیست و شما این را باید بدانید که انشالله امید دارم که این مسئله ها حل شود. اگرچه سر این موضوع باید خیلی زیاد صحبت کنیم و موضوع خیلی که گفتم جدی تر از آن است که ما میپنداریم و در اینجا حقوق پدر و مادر شدن فرزند هست، در اینجا قطع صله رحم شدن هست، در اینجا بیمار شدن عروسک های بیچاره هست که به هزار امید به خانه شوهر آمدن اما آنها را اینجا چیزی دیگر انتظار است. در اینجا بیمار شدن و زود از دنیا رفتن خوشدامن های هست که انتظار دختر بودن اما یک کژدمی به خانهشان آمد. این مسئله ها زیاد است که دربارش باز انشاءالله صحبت میکنیم. اما با اینکه امید و یک آرزوی برای آینده داشته باشیم که این مشکلی ها تا حد کم شود، تا حد همدیگر را دوست بداریم و قدر حیات یکدیگر را بدانیم که پس از مرگ یکدیگر خیلی افسوس میخوریم و نگذاریم که جنگ و جنجال و کشمکشی ها حیات ما را تباه سازد. شما را به الله میسپارم تا برنامه های دیگر در پناه الله یگانه باشید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اسرار درون آستانه شما، این مقدسات خانه شما، آبروی اهل کاشانه شما. پذیرا باشید صدای رادیو پیام با برنامه آستانه.